آماده باشین، سویچ میکنین رو پلاتو. نورا رو بزنین. دوربین 1 خانم صادقی. آماده؟ 3 2 1. بله خسته نباشید. تصاویر زیبایی رو که ملاحظه کردید از خیابون‌ها و کوچه‌های شلوغ شهرمون بود که همکان بنده زحمت کشیده بودن. به هر حال شب عید و این ازدحام هم طبیعیه. خب الوعده وفا، سری بزنیم به آشپزخونه و ببینیم سرآشپز برای امشب ما چه غذایی رو تدارک دیدن. سلامای سهرابی، خسته نباشید. ضمن عرض ادب و احترام خدمت بینندگان عزیز، طبق تماس‌های مکرر بینندگان با غذای سبزی پلو با ماهی مهمون خونه هاشون هستیم و در مورد این غذا بعد این توضیح رو اضافه کنم که یکی از غذای مناسب برای شب چهارشنبه سوری یا روز عید هاشه. بله. میگم آقای سهرابی موافق هستین که مواد اولیه رو خدمت بینندگان محترممون اعلام کنیم؟ بله حتما. من خیلی ساده اینو بیان میکنم. اول یه دونه ماهی ما احتیاج داریم. میتونه ماهیمون بهتر که ماهی سفید باشه یا حتی از قزلالا هم میتونن استفاده کنن. این خود برنامه ما حدوداً به نیم کیلو برنج و نیم کیلو سبزی احتیاج داریم. سبزیجاتمون میتونه عبارت از شیوید، گشنیز جعفری و شنبلیله باشه. پیاز میخوایم برای خوابوندن ماهی و برای سرخ کردن اون آرد و مخلوط کنن و سرخش بکنن. خب دوستان خسته نباشید. قبل از اینکه مهمان برنامه امروز رو خدمتتون معرفی کنیم اجازه بدید که سری بزنیم به اتاق فرمان و نماهنگی رو که همکاران آماده پخش کردن با هم ببینیم. خواهش میکنم. خسته نباشید. آماده باشید برای صحنه. یه مسلمانی نیستین تعبیه رو روشن کنه. این بوی روغن داغ و ادکلون و ماهی خفم کرد. بفرمایید چی نمیخوام چراغ صفر شربت چیزی میده دکتر. بجنبید. بجنبید. بچه‌های صحنه فعلا یکی این شمال خاموش کنه تا برای صحنه بعد لازم داریم. بجنبید. بابا کردن. بریم دیگه. الان که خیلی وقت نداره. بچه‌های صحنه کجا؟ هموناشون خوب نیست. دور همونا. بجنبید آماده شید. بفرمایید چای. آقای دکتر گره دستون رو باز کنید. شوم نداره. ببخشید جسارت نشده باشه. خیلی وقت نداره. طبقه 17. بله متوجه هستم آقای دکتر. چرا؟ قرار بود بعد از برنامه تلویزیونی بیان اونجا. آخه گوشیشون رو انسرینگه. باور کن دائم دارم شماره‌شون رو میگیرم. بله. شاید ضد ضربه سا. الو بابا، صدای از تو ماشین میاد. کجایی؟ پس کی نشونت میدن؟ داداش سامان میخواست باهات صدا صحبت از داخل کنه. ماشینه. تلفنش جا گذاشته. آقای دکتر برای پاسخ هر سوال فکر کنم 2 دقیقه کافی باشه. بله. ممنون خانم. البته من با اتاق فرمان ارتباط دارم. مال زمان روز به من میگن. بله. با کدوم دوربین من شروع میکنم؟ دوربین 1. بله. آماده باشین موتور میگیریم. 3 2 1. و اما مهمان برنامه جناب آقای دکتر عالم، جراح برجسته مغز و اعصاب که قبول زحمت کردن به برنامه ما تشریف آوردن. جناب آقای دکتر خیلی خوش آمدین.
اگر صحبتی با بینندگان ما داریم بفرمایید تا من سوالام مطرح کنم. به نام خدا. حالا چه برنامه‌ای بود؟ هیچ، ما که سر در نیاوردیم. یه طرف دارن شم درست میکنن، یه طرف دارن آش میپزن. چیزی نمونده یه تعویض روغنی هم اون وسط راه بندازن. آخرش میگن آقای دکتر به برنامه خودتون خوش اومدید. آره جالبه. خب تو بگو مسابقه چی؟ برقراره؟ اینجا فعلا که هوا بارونیه، زمینم لغزنده است. امروز کیا میان تو چت روم؟ طبق معمول خلیلزاده از مالزی. اوه خلیلزاده. نگفته رو چی میخواد ببنده؟ دو چوب رو ویلکاکس، ولی باور نکن. آقای دکتر با دیر اومدنش ما رو به دردسر انداخت. مجبور شدیم یه تربندی بکنیم. دکتر جون بزن، گوشتش بره. نه ترس بابا، چاق نمیشی. منو میبینی؟ روزی فقط 3-4 پشت نهار میخورم. شام اگه برم خونه غذا نخورم اوقات زنه میرزه به هم. خیالای بد میکنه. همه مردا از عطر و ادکلون این ضعیفا پتشون میرزه رو آب. ما از آرق سر سیری. دکتر بگم کباب بیاره؟ کباباش تازه است و بره است. نه مرسی. گوشم بشما دکتر جون بگو. ما عادت داریم زبونمون به یک کار، گوشمون به یک کار، دستمون هم به یک کار. آقای دکتر 2-3 روز تشریف آوردن. با وجود مشغله بسیار زیادی که داشتن دیروز پدر رو معاینه کردن. دکتر منت گذاشتن سر ما. میخواد که 5 طلا بهش نمیگن. دکتر جون پدر منم 5 طلاست. امروز سهام کشک بهش بده، 5 رو دیگه سهام طلا تحویل بگی. خلاصه اول خدا دوم شما. خب البته من که نقشی ندارم، یعنی امیدوارم کار به اونجا نکشه، ولی تیم جراحی قلبی که دکتر ضابطی تشکیل دادن یکی از بهترینا توی خاورمیانه است. ابراقم نمی‌کنم. با این صورت حسابی که دکتر فرستادن حتما باید همینجوری باشه. دکتر جون کی شروع می‌کنی ان شاءالله؟ ما آماده‌ایم. به محض اینکه فشار خون پدر به حد مطلوبی برسه ما میتونیم شروع کنیم. 100 دفعه بهت گفتم منو با این آدمای نوکیسه رو در رو نکن. تو که قرار نیست کاری بکنی دکتر جون. تو اتاق هم میشینی روزنامه‌تو میخونی تا ما قلب اون موتور سر فلک زده رو بدیم تو سینه پدر این بابا. میخواد عمر نوح کنه. برای 10 میلیونی که قرار به جای شما من شرط کردم که به خاطر سن بالای مریض یک متخصص جراح مغز و اعصاب مثل شما باید سر عمل جراحی استنبای باشه. اشکالی داره دکتر جون؟ نه. ضمناً دکتر جون از خاورمیانه خیلی خوش آمد. داری یاد میگیری. نه مثل تو. ببین من اگر تو رو خوب نشناسم به درد لای جرز میخورم. اگه یه دفعه دیگه به این منشی که تازه آوردم بگی عزیزم گردم تو میشه. چشم عزیزم. چیه بچه جان؟ آقا یه دونه از اینو می‌خرید؟ چیه؟ آقا دعای سال تحویل آقا. یه دونه از اینو می‌خرید. نه بچه جان آقا یه دونه نمیخوام. آقا چرا خدا؟ خیلی خوبه. خودمون درست کردیم آقا. فقط آقا تو رو خدا آقا. دستمون کار کردی؟ هم داری می‌ریزی که ما کجا آقا انداختی؟ دستمون افتاد آقا. آقا دستمون افتاد. چرا انداختی؟ آقا حرکت کن، راه بنه. صبر. آقا دستمون در نکنه آقا. ویکرام شماره 4، پترسون شماره 5، ویلکاکس شماره 6. دارم از رو بروشور میخونم و الانم اعلام کردم بلک ادوارد و ستاره شرق شرکت نمیکنم. امروز رو شانسم محمود. بابا رو تو برم خلیل زاده. اون دفعه هم که اسبت 11 آورد همین چیزا رو داشتی میگفتی که. بابا اینقدر تو حرفش نیم بزنیم ببینیم چه غلطی باید بکنیم. به به مهندس جان شایان شما هم؟ مگه ما چمونه دکتر جان عالم؟ هیچی. من فکر میکردم شما فقط رو اسبای ماده شرط بندی میکنید. خوردی شایان نوش جونت. از دست رفت دکتر جون باید روش میبستی. کدومشون ویلکاکس؟ صبر کن.
آها، تو به این یابو میگی اسب؟ همین جوریاش فعلا توی 700 پوندی ازت جلوترم. بذار من گزارشمو بکنم. چین از کار بله. هفت آی دکتر آقای از مؤسسه آسمان شهر اومدن. کجا؟ مؤسسه آسمان شهر. آره. چمدون بزرگم همراه شد. هدیه تولد سامان آورده. چیکار کنم؟ بگین بیان تو. اگه کسی دیگه هم مونده بفرستین تو. از با تو خط شروع آمادم. پرچم رفت بالا. مسابقه شروع شد. واو، این چیه؟ سلام آقای دکتر. فکر نمی‌کردم اینقدر دنگ و فنگ داشته باشه. تلسکوپ آقای دکتر. سفارش خودتونه. ویکام و لیدی چانسینگ دارن گردن به گردن. برگه آزمایش آوردین؟ سلام علیکم. بیبی فیس هم داره خودشو نزدیک می‌کنه. ویکام و لیدی چانسینگ. آقای دکتر الان کارشون من با اجازه برم اینو بس کنم. لازمه؟ باید تحویل بده. باشه. آقای دکتر پرونده خانم بیاته. ضمناً پسرتون خیلی وقت پشت خط. بله، مرسی. بله. سلام. چی شده؟ چیزی نشده. میخواستم ببینم اون تلسکوپو. آره فهمیدم. گرفتم. میتونید امشب برسونید دستم؟ آره. قبل از اینکه جشنمون بشه. گفتم که آره. کی؟ کیش که نمیدونم، هر وقت کارم تموم شد. اونجا همه چیز مرتبه؟ آره. با آژانس هم میتونید بفرستید. اگه تا 1-2 ساعت دیگه نمیتونید بیاید. گفتم شاید بازم گرفتار بشید. نه، خودم میارم. هدیه تولد با آژانس نمیفرستم. خوش بگذره. امروز واقعا سرم خیلی شلوغ بود و متاسفانه نتونستم سری به بیمارستان بزنم. خب حال زیبای خفته ما چطوره؟ مثل روزای قبل آقای دکتر. کیوان میگه فرقی نکرده، ولی من فکر میکنم لاغرتر شده. بچم روز به روز آب میره. آقای رمضانی گفتن که شما دستور فرمودین مانیتورینگ رو قطع کنه. البته این نظر متخصص توانبخشیه که دارم به شما منتقل میکنم. واقعیت اینه که حالش بدتر از اینم میشه. اون هیچ صدایی رو نمیشنوه و به نظرم بعیده که روزی بتونه کسی رو بشناسه. با این وضعیتی که مریم داره کار توانبخشی غیر ممکن بود و باید متوقف میشد. ببخشید آقای دکتر. بله. لطفا اینجا رو امضا کنید. متشکرم. مرسی. اما یه سوال هست که دلم میخواد خوب در موردش فکر کنید. اگه عفونت یا مریضی یا هر چیز دیگری در بدن مریم شکل بگیره، میخواید که معالجات ادامه پیدا بکنه یا نه؟ نمیدونم آقای دکتر. معمولا تو اینجور مواقع چی کار باید کرد؟ اگه موقعیتش بحرانی بشه باید بخش بیمارای ویژه بستری بشه. اگه از هزینه‌های بالاش هم بگذریم نتیجهش چیه؟ چند سال بیشتر زنده می‌مونه. یعنی میگه ما یه کاری کنی که بچه‌مون زودتر بمیره. من موقعیت شما رو درک میکنم. شما نمیدونی من چی میکشم. شاید حال شما رو نمیفهمم، ولی میدونم که دخترتون در چه حالیه. تصورشو بکنین یه آدم ته یه چاه توی یه بیابون گرفتار شده، نه نوری نه صدایی، نه کسی که بدون اون کجاست. باور کنین از دست کسی کار ساخته نیست. خداحافظ. خوش اومدید. بله؟ میبخشین آقای دکتر، مادر میگه که میتونیم با خودمون ببریمش سفر. سفر؟ زیارت امام رضا. میدونیم که بله میتونید. آقای دکتر اسبتون برنده شد؟ نه من تو این دور شرکت نکردم. من از رادیولوژی آوردم. فقط چیزی رو پاکت ننوشته. باشه بعدن یه نگاهش میرزم. من میتونم برم؟
آره. سال خوبی داشته باشی. شما هم همینطور. تعطیلات بهتون خوش بگذره. خداحافظ آقای دکتر. ببخشید من داشت یادم میرفت که عیدیتون رو بهتون بدم. تعطیلات با من در تماس باش. شرمنده میکنید آقای دکتر. فکر نمی کنم این شماره موبایل رو داشته باشی. عیدیه دیگه، شرمندگی واسه چی؟ مرسی. عیدتون مبارک. عید تو هم مبارک. معلوم نیست جشن یا جنگه. بله. اگه اجازه بدین من برم. بله البته. خداحافظ آقای دکتر. خداحافظ. سلیم. بله آقا. سلیم بیا بالا یه وسیله هست ببر بذار توی ماشین من. چشم. دلم میخواست رو دهری باهات حرف بزنم. الان اومده بودم رادیولوژی که عکس‌ها رو بردارم بیارم پیشت. متوجه شدم که بچه‌ها اشتباهی عکس‌ها رو فرستادن اونجا. فکر کردم مال مریضای توه. من فکر میکنم داری عجله میکنی. میخوای نصف شب بچه رو تو جشنش بکشی بیاری که چی بشه؟ دختر منم اونجاست. خونه که اشغاله،
موبایل سامانم جواب نمیده. محمود خواهش میکنم آروم باش. چشم، میگم فردا ازش امارایی بگیرن. تو بیا بشین. من که گفته بودم یه رادیوگرافی ساده. چرا سی تی اسکن گرفتی؟ ها؟ خیلی خوب، تو بیا بشین تا من بهت بگم. ببین محمود، علائم آی سی پی سامان خیلی بالاست. چطور تو متوجه نشدی؟ استفراغ صبحگاهی داره، سرگیجه داره. سرگیجه؟ آره، چطور به تو نگفته؟ چند روز پیش که از سفر اومدم بدری خانم گفت که سامان چند روزی سر درد داشته. همین. باز خوبه بدری خانمی هست که بدون تو خونه شما چی میگذره. ولی من ازش سوال کردم، هیچی نگفت. یه چیزی تعریف کرد برای من. میگفت چند وقت پیش که با تلسکوپ آسمون رو نگاه میکرده، تو آسمون 2 ماه میبینه. نگینم به من گفته بود گهگداری سامان سرگیجه داره. نگین؟ نگین دخترم. تبم داشت؟ بهتره که فعلا به تومور فکر نکنیم. شاید یه آبسه معمولی باشه. تبم داشت؟ نداشت. کوین اول شد، باورت میشه؟ 6 طولم از همه جلوتر بود. واقعا بی خودم نیست 500,000 پوند قیمتشه ها. کاش خودت اینجا بودی میدیدی این اسب چی کار کرد. الو محمود؟ چیه؟ فکر کردم قطع شد. این اسب رو میگم واقعا آبروداری کرده ها. تو هم که صاحب 4,000 پوند شدی. چته مرد حسابی خبر به این خوبی بهت دادم، نکنه سکته کردی از خوشحالی. الو اگه یه مریض 17-18 ساله داشته باشی با ICP بالا که به توده وسیع سوپراتنتوریالش رو پر کرده باشه چیکار میکنی؟ حالا باید دست بس بزن؟ یه خیال دکتر این وقت شب هم حوصله داری. امرای گرفته نشده ولی توی CT اسکنش چند تا اکستنشن به طرف بالا دیده میشه. پس بگو فاتحه خیالمون رو راحت کن دیگه. من چشم بسته میگم اپاندیمومای مهاجم آنافلاستیکه. شرط هم میبندم. از اتاق عملم در بیاد به شیمی درمانی نمیرسه. ولی تو بازش کن اقلا دانشجوهات یه کیس ببینن چیز یاد بگیرن. چطور میشه به یه جوون گفت که داری میمیری؟ خب به پدر و مادرش بگو، من کس و کاری نداره. اصلا تو امشب چته محمود؟ صدا منو میشنوی؟ الو تو که میخواستی نیای لااقل یه زنگ میزدی. نخورین خاک اره ها رو، اشتهات کور میشه. الان میز صبحونه رو میچینم. صبحونه؟ خانم باید صبح زود فرودگاه باشن. میرم اصفهان، اردشیرم با خودم میبرم. با خواهرم میخوایم بریم کیش. برای که غیرتی نشی میگم یه مرد همراهمون هست. حالا دیگه پسرت هم فهمیده که به خوشگذرونیات بیشتر از اون اهمیت میدی. میدونست نمیاد. خیلی هم دلتنگ نبود. نگران تلسکوپش بود. خودت میبریشون فرودگاه یا تاکسی بگیرم؟
سامان. بدوی خانوم. بدوی خانوم. آمدم. بله. سامان دوباره حالش بد شده؟ نه آخه تو اتاقش نیست. کجاست؟ آقا، بعد از جشن با دوستای رصدخونه‌شون رفتن. کجا؟ بیابون. چه میدونم، همون جایی که پارسال رفتن. سامان. سامان. الو. برای دیدن پشت پرده باید رمز عبور داشته باشید. À la faute, 6-3, Hewitt égalise une manche partout. نمیدارم چرا این بشه مدتی هوش حواسش نیست. کوله پوشیش هم که وسایلش توشه جا گذاشته. اینم فکر کنم مال مادرش باشه. طفلی بچم. تو که جشن تولدش نیامدی. مادرش هم نکرد یه تلفن بزن. باز که داری شروع میکنی. آخرش کار دست خودت میدی. میرم سربیشه. حالا هم بر نمیگردم. فقط یه نفر باش که زندگی تو الو، رصدخانه الهیه؟ اجازه بدید آقا، میدونم که بی موقع مزاحمتون شدم. دیشب یه گروه از اعضای رصدخونه رفتن طرف کویر. عرض کردم کویر، رفتن طرفای کویر. بله. شما میدونید کدوم منطقه رفتن؟ بله. گیج شدم. مثل آدمی میمونم که ورقه امتحانیشو قبل از اینکه چیزی توش بنویسه دستش گرفته باشه.
داری دنبال مقصر میگردی. دیواری هم کوتاه‌تر از دیوار خودت پیدا نکردی. ببین موبایل سامان خاموشه. میتونی به دخترت بگی یه زنگ به من بزنه؟ آره، چرا که نه؟ چیزی که نمیدونه. معلومه که نمیدونه. راستش من نگران هر دوشون هستم محمود. نمیدونم نگین به خاطر عشق به ستاره شناسی به پسرت علاقه‌مند شده یا برعکس. خبر نداشتم. الو دکتر اگه هستی گوشی رو بردار. آقا جون ما داریم پیرمرده رو میبریم اتاق عمل. تا گندش نرمده خودتو برسون دیگه. 2 ساعت بشین تو اتاق عمل، بعد هر جا خواستی برو عزیزم، منتظرتم. بله. سلام آقای دکتر، نگین هستم. نگین؟ نگین جهانپور. بله. هر چقدر سعی میکنم با سامان تماس بگیرم نمیشه، موبایلش خاموشه. مرسی که زنگ زدی. میشه باهاش حرف بزنم؟ آقای دکتر خیلی ببخشید که اینو میگم. اگر تلفنش خاموشه خب شاید نمیخواد با کسی حرف بزنه. شما الان کجایید؟ تو کویر، تو کاروانسرای روستای مصر. سامان بچه ها رفتن رو پشته بود، منتظریم بقیه هم برسن. بقیه؟ بچه های رصدخونه اصفهان امروز قراره بیان، تبریزیان فردا. دیشب خیلی منتظرتون شدیم، جای شما خیلی خالی بود. الان داشتن فیلمشو میدیدن. آره، کوله پشتیشو جا گذاشته، همه وسایلش هم توش بود. آخه میدونین سامان دیشب خیلی ناراحت بود. الانم اگر بهش میگفتم که شما باش کار دارین ممکن بود دوباره به هم بریزه. خب این خیلی خوبه که تو مواظبش هستی. راستی تو کدومشون هستی؟ بله؟ گفتم که داشتم فیلم تولد دیشب رو میدیدم. تو کدومشون هستی؟ آها، خیلی راحت میتونین پیدام کنین. من روسری دارم، یه روسری سبز با گلای سفید. آها، پیدات کردم. عجب، سلیقه خوبی داره. تو باباش رفته. اما سامان اصلا شبیه شما نیست. دیشب از همون اول میدونست که شما نمیایین. بهتون بر نخوره ها، ولی سامان برای مسابقه فردا روی اون تلسکوپ خیلی حساب کرده بود. یعنی همه ما. چند بار به سامان گفتم که یعنی قبل از اینا میخواستم باهاتون حرف بزنم، ولی سامانو که میشناسین ساده ترین مسائلم از شما پنهان میکنه. بله. سلام، کمک میخوان؟ نه ممنون، مرسی. با من بودین؟ نه با کسی دیگه ای بودم. راستی من الان توی راهم. تو راهی؟ آره، دارم میام پیشتون. گفتیم مسابقه فردا شبه، نه؟ دارین سر به سرم میذارین؟ نه اصلا باورم نمیشه. برای چی؟ مگه تلسکوپو نمیخواستی؟ آخه ما پارسال 3 شدیم ولی اصلا شما خبرم نداشتین. اگه به سامان بگم باور نمیکنه. پس چیزی به سامان نگو، باشه؟ خیلی جالبه، سامان حتما خیلی خوشحال میشه. پس فعلا بین خودمون میمونه. خب؟ باشه حتما. خدا.
سلام پدر جان، خسته نباشید. روستای مصر کدوم بره؟ جادهش که همیه. در 20 نه. فرسخ مونده. دوره آسیا کنه. خیلی ممنون. سلام آقای مهندس. سلام علیکم. چی شد حاج آقا؟ خراب رفتم. کار همیشگیشه. ببخشید حاج آقا، من میخوام برم ده مصر. میشه بهم بگی چطوری میتونم برم اونجا؟ یک لحظه. بسم الله. هوا امسال زود گرم رفته. موتورتون چی میشه حاج آقا؟ اولندش حاجی نیستم قربون دهنه، ولی شما بگو بلکم خدا نظر کن. دومندش این موتور ما گاو پیشونی سفیده. به چای ده که میبینن میندازن ترک تراکتور میارن در خونه تحویل میدن. ولی خوب خاکی بلند کردی ها. به من گفته بودن جادهش آسفالته است. هادیه برار جان، مسیر اشتباه میدی. یعنی من باید دوباره این مسیر رو برگردم؟ نه یعنی از این طرفم راه هسته. همین ما روستای آسیا کوینه پیاده مرم، اون وقت اونجا یک جاده هسته که ما بهت نشون میدم، اون را که بریم میفته تو آسفالت و اینه هم مصر. ای پنجرش چطور بالا مره؟ بله احسنت. ای خارجی ها مخشون خوب کار منه. حیف که جاشون تو جهنمه. جهنم؟ اینجور نیستک. هر چیزی دو رو داره. یک رو چیزیه که ما میبینیم، اصل او چیزیه که تو دل آدم ها میگذره. مثلا همین کویر، ظاهرش یک چیزه، باطنش یک چیز دیگه. شما بهشتش رو ببین. حالا نگفتید مصر میرید برای چی؟ یوسف گم گشته و باز آید به کنعان و اینا ها؟ نه، پسرم با دوستاش رفتن اونجا برای ستاره شناسی و اینجور چیزا. کویر و یک آسمون ستارش. این علم نجومم دنیایی داره برای خودش. پس شما از ستاره شناسی هم سر در میارید؟ از این حالت جدیدش که نه، ولی قبلنا یکم علمیت و اینجور چیزا رو بلد بودم. از سعد و نحس طالع آدما گرفته تا سرنوشت و تقدیر و بشر و این چیزا رو
از جای همین ماه و ستاره ها تو آسمون میشه فهمید. این ستاره ها الکی که بالای سرمون تا نمیخورن، اینا دارن با آدم حرف میزنن. گوش بصیرت میخه. گفتن حرمت داره، گذاشتم کنار. گفتن زیاد نباید سر کرد توی مقدرات خدا و اینجور چیزا. ولی یک را میشناسم تو همین روستاهای کویر. اگر جهاز یک شتر زیر 10 خروار خاک تو دل همین کویر گم بره، این از جای همین ماه و ستاره ها نشون میده، میگه این ایه، جاش نشون میده. باور نمیکنه؟ نبایدم باور کنین، شما که چیزا را ندیدین که. یک روز ای غله، یک روز او غله. یکی اینجی میزه باید از اون میانده گوشه بیچه بکن. حالا هم درام مرم خود به عقد بخنم. حالا کی میرسم خانه سر زن و بچم از اون سو. خدای خودت شاهد و واحدی که شکایت نمونم، حکایت مونم. ولی شما ما را به فیض نرسوندی ها. همش ما حرف زدم. البته از روی عادته. نگفتیم مهندس چی هستی؟ مغز اعصاب. پس همکاریم بابا، دست بدیم. ما هم رو مغز اعصاب کار میکنیم. اینجا یک زمانی قبرستون 10 تا 10 بیده. حالا ازش فقط همین مونده، بقیهش رفتن زیر رملا. دنیا اینطوریه، به سنگ قبر آدماش هم رحم نمیکنه. بی وفاست. دکتر جان یک لحظه وستا کن. وستا. اوه فکر کنم گاومون زیده. ما الان برمیگردیم. بس اینکه با من نیومده یک روز یک کارم. گفتم یک عروسیه تمام مرد. تو اینجا چیکار می‌کنی؟ این که دارم قبر می‌کنم. ببین که می‌بینم داری قبر می‌کنی، موقعم تو اینجا چیکار می‌کنی؟ همه رفته عروسی من بدبخت فرستادن اینجا قبر. Hej, du har kommit till Eva Svensson. Tyvärr så är jag inte hemma just nu, men lämna gärna ett meddelande efter signalen så hör jag av mig sen. Puss och kram. Hej Eva. Det är Mahmoud. Jag har fått presenten som du skickade till Saman. Det är något viktigt som jag vill prata med dig och det gäller Saman. Jag hoppas att du får mitt meddelande och glömt bort den gamla vanan. Att du inte lyssnade på din telefonsvarare. Hej då. میت بدبخت خودشی تو به اندازه کافی فشار قبل داره. وقت شما 1 متر جا رو ازش دریغ میدید. خدای جو اندازشه. میگه اندازشه. اصلا ما نمیفهمم کی به تو گفته بی اینجا قبر بکنی. خدای جو همه رفتن عروسی، من بدبخت رو فرستادن اینجا قبر بکنم. خب ببین لباسم چقدر کثیف شده، بذار برم عروسی. قربونت بشم. وقت خود تلوس نکن. سرشی وره ها. خب میدونم. غسلش دادن؟ نه نمیدونم. نه کوچیک. این که خوبه دایی جان، اندازه حاج میرزا که هست دیگه. مرده وقتی میمیره قد میکشم، میشه قد جوونیاش. میخوای اصلا یه قبر بکنم هم اندازه خوده؟ ما؟ نه. نظامیتی بلند قد بود. ها قد الانی آیی دکتر. دور از جون. سلام علیکم. حالا خدا بیامرز کی مرد؟ هیچی، امروز صبح اومد میدون، نشست رو صندلی، گفت آخ سینم اینا، قلبش گرفت رفت او دنیا. فاتح. اون موقعی که مگم برای هر کاری یک متخصص لازمه میگن نه. بیچاره فرستادن قبر بکنه. خوب شد رسیدم. قبر کنه گفته که امشب شب عروسی دخترشه، شگون نداره قبر بکنه. یکی نیست بهش بگه خواب مومن خدا، این هم که امشب مرده شب عروسیشه. اوی هم قراره بره خانه بخت، این هم قراره بره خانه بخت. خونه بخت. ها والا فرق نمیکنه. آره ولی من خیلی ها رو میشناسم که حاضرن کلی پول خرج کنن، دار و ندارشون رو بفروشن تا به این خونه بختی که شما میگین نرن. آخرش که چی؟ همه بالاخره یه روزی باید برن. والا این گودالی که من دیدم به تنها چیزی که شبیه نبود خونه بخت. راستی جواب اگه یه دفعه بیان بهت بگن که تا 1 ماه دیگه بیشتر زنده نیستی، تو این فرصت باقی مونده چیکار میکنی؟ هیچ. این موتور درست مونم حداقل توی 1 ماه مرد تو جاده جان نظره به کارام برسم.
ها نگاه منی اگه فکر کردی ما از این پلا درم بهت بودم این سفرمون رو یک دو ماه عقب بندازی ندارم. یه اسمش غلامه تا کمر نیفته همینطور خودش تو میده. بس خب برو کنار دیگه. دکتر جان بوق بزن کن بوق بزن. دکتر جان یه بوق تب بزن. خب بیا اینجا دیگه بیا. سلام علیکم. سلام علیکم. میدونی میدونی میدونم حالا صداشو در نیارین سور اینا رو اذان کنیم. ان کار اینا رو راه بندازیم بعد ما مرور کار اونا رو به دیدن منت. خدا شما خب دکتر جان چیکار می‌کنی؟ ما که خوشحال می‌رفتیم یک نهار با هم بود. سلام دکتر سلام. بچا برید بازیتون بکنید سلام. برید بازی. این آبدوغ نیست کانار عروسیه. خیلی ممنون. گفتم که تا هوا تاریک نشده باید برم. بس ببخشید که زحمتتون دادیم. آره حلال ما کنیم. خواهش می‌کنم. همین راهم که مستقیم بریم مخرج جاده مصر. میخوای کسی رو باید بفرستم؟ خیلی ممنون. خیلی. بفرست. اونا گزایله بنزین میخه؟ آره. چقدر میخه؟ باک خالیه. یه 60 لیتری میخوام. هر 20 لیتری 4000 تومنه. میخه؟ باشه. اشکالی نداره. بیا دیگه. ما اینجاییم. بیا. چای بریزم؟ نه ممنون. اینا بنزین هاست؟ آه؟ اینا رو اینجا نگه میداری خطرناک نیست؟ همشی بنزین نیست. آقام دارم.
یکی از این بنزینا هم با دبش میخوام. کلا چقدر میشه؟ 4000 تومن 4000 تومن 4000 تومن 1000 تومن. خب 13 تومن. نه خیلی خوب باشه. خسته شدی؟ ببریم. دارن عرضی برن. مبارکه مبارکه مبارکه. خب لا اینو با چی بریزیم؟ شلنگم میخوام. 1000 تومن دیگه هم باید بدی. سلام. سلام. ببخشید من دنبال این گروهی که برای رصد کردن اومدن اینجا میگردن. تهرانیا؟ بله بله. از اینجا رفتن. رفتن؟ کجا رفتن؟ معدن قدیمی زربات. بله؟ دکتر عالم؟ استاد صبر کنی آمدم. سلام استاد. سلام. خوش آمده.
ببخشین که اول نشناختمتم. باورم نمیشه. خواهش میکنم ولی آقا اینو بدنش به من. ببخشین حوصله‌ام سر رفته بود. بچه‌ام اینجا بودن. میدونید واسه چی از اینجا رفتن؟ مثل اینکه با هواشناسی که در ارتباط بودن بهشون گفتن آسمون یه اطراف غبار داره. بفرمایین استاد، بفرمایین. نه ممنونم، فقط لطف کنید بگید از کدوم طرف باید برم. من خیلی و اطراف رو نمیشناسم. اسد میتونه کمکتون کنه. اینجا کار میکنه. جواد جان، اسد کجا رفت؟ رفت خانه. برو خبرش کن، بدو. اینجور که بده. بفرمایید. ببخشید ولی شما من از کجا میشناسید؟ سال 76 بود آمدین دانشگاه مشهد برای سخنرانی. سال بعدش هم شما اونجا تدریس گرفتید که ما سعادت نداشتم تو کلاسای شما باشیم. اما یکی از دوستان با شما کلاس داشت. چه ماشین قشنگی. اول که دیدمش گفتم شاید از این جهانگردای خارجیه. یک وقتایی میان اینجا. سلام خانم. سلام عمو رحیم، خسته نباشه. اگه بشنوم ما شما رو اینجا دیدم باورش نمیشه. کی؟ رفتی، شاگردتان. بله شاید، ولی متاسفانه به خاطرم نمیاد. اسدم داره میاد. پیداش کردن اینا. رفتی چاق بود. یک خال درش اینجا صورتش داشت. باید یادتون مونده باشه استاد، خیلی وراج بود. کی رفتن؟ سال 78 79 استاد. گروه ستاره شناسی؟ بله. ظهر رفتن استاد. میخوایم بریم پلو پسرتان؟ شما از کجا میدونی؟ میدونم، ویزیتش کردم. یعنی اون موقع نمیدونستم، از رو فامیلش که تو دفترم یادداشت کردم احتمال میدونم باید پسر شما باشه. ویزیتش کردی؟ چیز مهمی نبود استاد. حالت تهوع داشت، یکم هم سرگیجه. ببخشن استاد، بی هوا گفتم. چیزی نبود. یعنی میدونین اولش فکر کردم گرما زده شده چون حواسون بود از صبح تا آفتاب بودن، ولی وقتی گفت قبلا هم اینجور شده گفتم شاید. بله. سلام آقای دکتر، کجا هستین؟ شمایی؟ بله. من الان کاروانسرای مصر هستم. من خیلی سعی کردم باهاتون تماس بگیرم. میخواستم بگم ما مجبور شدیم جامون رو عوض کنیم ولی نتونستم. بله میدونم. معدن قدیمی. سعی میکنم هر چه زودتر راه بیفتم. خیلی راهه. ما ظهر راه افتادیم تازه الان رسیدیم. فکر نمی‌کنم بتونین پیدا کنیم. سامان حالش خوبه؟ بله؟ گفتم سامان حالش خوبه؟ خوبه. ولی من هنوز بهش نگفتم که شما دارین میاین. حیف شد. فکر می‌کردم سال تحویل رو با همین. سال تحویل؟ شب عید آقای دکتر. من فکر می‌کردم فقط تولدا رو یادتون میره. ببینید من با این خانم دکتر که صحبت می‌کردم. نسرین، اسمش نسرینه. بله. میگن که سامانو ویزیت کردن. همون سردردای همیشگی و حالت تهوع. راستی من از پدرم نپرسیدم. عکس‌ها آماده شد؟ شما اونا رو دیدین؟ آره چیز خاصی نبود. ببخشید من صداتون رو نمیشنوم. الو؟ گفتم چیز مهمی نبود. الو؟ سلام آقای دکتر. بفرمایید. سلام. اسد آقا شمایی؟ بله خودم هستم. فرمایش. میتونی راه این معدن قدیمی رو نشونم بدی؟ بله که میتونم. خب سباشو بریم. الان نمیشه که. خودم به تاریکی. بعدم شب عید میخوام پلو زنم به چند باشم. ببین هر چقدر که پول بخوای بهت میدم. سباشو بریم. صبح برام. پولم نمیخواد. به دل نگیره ناصر. همین جوریه. اصفهانی ها هنو نرسیدن. خبر ندارم محل مسابقه عوض شده. هر وقت رسیدن میتونیم باهاشون بریم. حالا تا ماشین بیارین تو ما چایی بذارم.
اگه می‌خواستیم تو معجزه ببینیم باید چیکار کنیم؟ پس شد نون، خرما، تخم مرغ. معلوم نیست اینجا چی خبره. بمون خونه. اینجا خیلی مریض نمیاد. سرمان زیاد شلوغ نیست. بله معلومه که وقت آزادتون خیلی زیاده. بفرمایین استاد. چای بابونه برای خستگیتان خوبه. ممنونم. اینا کار خودتونه؟ بله استاد. اینا مریضا من. همشان پیرن. به حرفشان میارم. همینطور که از گذشته ها و بچه هاشان که رفتن شهر و زمین و زمان میگن ما هم طرحشون رو میکشم. این اسمش ملوک و ساداته. همه جاش درد میکنه. کم حافظه هم هست. 50 تا نوه نتیجه داره. تو هر شهری یک دانه. ما هم با یک کن نوهاش اشتباه میگیره. همش میگه فاطمه جان با شوهرت مهربان باش. نذاری دلش بشکنه. نه 77 سالشه. همه دندوناش مال خودش. اون دفعه یکیش درد گرفته بود. سامان چی؟ اون چی میگفت؟ اتفاقا تو اون نیم ساعتی که زیر سرم بود کلی با هم دیگه حرف زدیم. سرم؟ گفتم برای گرمازدگی خوبه. با اینکه حالش زیاد خوش نبود دوستش از زندگی همه آدما بدونه. چی کار میکنن، کجا هستن. یک نقاشی هم ازش کشیدون با خودش برد. خدا بهتان ببخشدش. پسر آروم و مهربونیه. اینقدر متواضع بود که نگفت شما پدرشین. اسمی از شما نیاورد. فکر کنم اصفهانی ها آمدن. باید بهشان بگم محل قرار عوض شده. ببخشین استاد. بهشان میگم شما هم برین اونجا. کلا رو داری؟ نکن بهته دارم فیلم میگیرم. ببخشید. مثل این که موندگار شدین استاد. امشب میخوان استراحت کنن صبح میتونیم باشون بریم. پس مگه قرار نبود که مسابقه بدن؟ مسابقه امشب کنی فردا شب. سلام خانم دکتر. سلام. بفرمایید گاز اصفهونه. بفرمایید تازه است. از این گروه زیاد میان اینجا استاد. حالا هوایی دارم. تا صبح چش از آسمان بر نمیدارم. یکشم کردن یکیشم گرفت. شما اینجا معلوم است چی خبره؟ خیلی دیدن کردنه. باباش میبینم. باباش به تو. دیوانه ما خلاصا واسه شما خرابش میکنه. اینجا بس وقت من در نمیفهمم نبستی اینجا آتیش روشن کنم. خیلی خوب آبروریزی نکن. کاروانسرا رو به اندازه جونش دوست داره. من میتونم توی ماشین بخوابم اگه زحمت نیست یه پتویی چیزی به من بدین که. حرفا چی استاد؟ اینجا به اندازه کافی جا هست. سلام خانم دکتر. سلام. چی شده؟ پسر خدیجه رفته چا بکنه چا ریزش کرده رو سرش. چا ریزش کرد؟ کی؟ یک 4-5 ساعتی میشه. سلام شعبون. حالا دکتر شبیه نمیتونه بیا ها. صبح. چی میگی آقا حسن؟ صبر کن وسایلمو بیارم. خادم شبت مرا چا میکنه؟ تو دیگه بری چی حرف بزنی استالله. مگه آدم فقیر بیچاره شواهد داره. راش خیلی دوره. یک 3-4-5 فرسخی میره آقای مهندس. با همین میخوای خانم دکتر رو ببری؟ این دخترک رو آوردم که خانم دکتر راحت بشینه پشت سرش.
تقاضا دادیم اینجا به ماشین نیاز داره، ولی جواب درستی نمیدن. جمعیت اینجا هم روز به روز داره کمتر میشه که اگه همینجور پیش بره همین خانه بهداشت هم درشو میبندن. میراث فرهنگی هم که مرتب آدم میفرسته که خالش کنه. هرچند که امکانات نداره، ولی اینجا بودن رو دوست دارم. یعنی فکر میکنم یه جوری مفید هستم. دارم میام بیرون. ببخشید متوجه نشدم. ستاره ها رو میگم استاد. چه جالب. کاش سقف خانه آدم هم یه همچین چیزی داشت. هر وقت آدم دلش میگرفت یک دکمه میزد میرفت کنار. راستشو بخواین اولش میترسیدم بیام یک همچین جایی، ولی حالا دوستش دارم. سرماشو، گرماشو، سکوتش، مردمش. به قول آقا سامان شما همه چیزش یک خلوصی داره، به خصوص آسمونش. مرتضی برو بود دکتر اومد. بدو. بفرما خانم دکتر. بفرما آقای مهندس. بفرما. به خدا ثواب که دیشب عیدی راه دوری نمیره. بفرما بفرما. بیا پایین. این چیه؟ زیر صندلی افتاده بود. خانم دکتر تشریف آوردین. بفرمایید. استاد اجازه میدین؟ بله بفرمایید. اسم اینا چیه؟ خرزره آقای مهندس. ننه جان گریه نکن، خوب میره ایشالله. خانم دکتر ایشالله زنده باشید، خدا عمرتون بده. دستان درد نکنه. یا الله. جایت نشکسته؟ یا الله. از این ور آقای مهندس. از این ور. بچه ما هستم میخوام. جایت درد میکنه؟ سلام. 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 بفرما بالا آقای مهندس. نه خیلی ممنون. که بده. چکم. سلام. حالا بفرما بشین. گوشت بیارم براتون. مرسی خواهر. کجا؟ مگه نگفتم برو خانه. بدو. آقای مهندس بفرمایید. نفس بکش. دست شما درد نکنه. با اجازه. مرسی. بازم نفس بکش. خدا حافظ آقای مهندس. خانم دکتر اومده. خانم دکتر نخوب میشه دیگه. شما نمیخواد قد بیدونی کنی ناراحت درست کنی خودت. حالا پشو گوش پیرنت بزن بالا. نه لطفا حرکتش ندیم. اگه دوچار زایه نخواهی شده باشه چی؟ اسمت چیه پسر جان؟ حسین استاد. اجازه بدید خودش جواب بده. خواستم سطح هوشیاریش رو بسنجم. چند سال تو حسین؟ 14 سال.
اونجایی رو که دست میزنم درد میکنه؟ اینجا برو نگاه کن. افتالموسکوپ که حتما همراهتون هست. نه استاد، یعنی درخواست دادیم ولی هنوز لطف میکنید کیف منو از توی ماشین بیارید. ای خدا چیکار کنم؟ یه اگر دست بودم چه خاکی به سرم بریزم. آقای دکتر دستم به دامنه. آقای دکتر کمکم کن، بچم داره از دستم بره. پدری کنین در حقش، بزرگی کنین. خدا الهی از پدری کمتر نکنه. ای خدا، همین یک دونه پسر دارم. آقای دکتر دستم به دامنه، کمکش کن. آقای دکتر همین یک دونه پسر دارم. یکی از این آمپولا رو آماده کنید. پدرش که اونجوری راقی به چمکی به یکی راقی به سرم کنه. آقای دکتر، آقای دکتر چیکار کنم؟ چیکارش دفته؟ حالش به هم نمیخوره؟ کارش نمیره؟ ای خدا. آقای دکتر کمک کن. پدری کنه تکون نخور، الان تموم میشه. اگه یاد دستم بره جواب به چهار چی بودم؟ چیکار کنم؟ تو خوب میشی. آقا سامان باید خیلی خوش شانس باشه که شما پدرشه. خوب میشه نه؟ یعنی شما باید بتونی خوبش کنی. ما خیلی وارد نیستم ولی حتما راهی هست. جراحی، شیمی درمانی. شما که مریضای بدتر از این هم داشتین نه؟ الو، عیدتون مبارک. یه نفر اینجاست که میخواد باهاتون صحبت کنه. سلام پسر، چطوری؟ خوبی؟ بله، نگین همین الان به من گفت. لازم نبود خودتون رو بندازین تو زحمت. هدیه تولدت آوردن، مگه همین نمیخواستی؟ زحمت چیه؟ نگین میگفت برای مسابقه فردا لازمش داری. پس کار تو بوده. آقای شلوغش نکن، من خودم دوست داشتم که بیام. چیزی شده؟ نه، مگه باید چیزی شده باشه؟ برای مامان اتفاقی افتاده؟ مامان؟ نه، اتفاقا امروز باش تماس گرفتم، مثل همیشه رو پیغام گیر بود. باهاش تماس گرفتید؟ برای چی؟ خب زنگ زدم که بهش بگم که هدیه که برات فرستاده رسیده. اتفاقا با خودم آوردمش. یه لحظه صبر کن. گوشی؟ صبر کن. پیداش کرد. نه خوبه.
معلومه که هنوزم به فکرته. خب آره، حالا چی هست؟ یه نامه است. پس بالاخره کار خودشو کرد. چی؟ داستانش مفصله. خصوصیه؟ خصوصی که نیست، ولی فکر نکنم براتون جالب باشه. مربوط به یه فضاپیماست. جالبه؟ واقعا؟ آره باید جالب باشه. خب ناسا قراره سال 2007 یه فضاپیما بفرسته که میتونه از منظومه شمسی خارج شه، بره یه جاهایی که تا حالا هیچ چیز زمینی اونجا نرفته. ببین تو که نمیخوای بگی قرار مادرت سوار اون سفینه بشه که؟ اون یه سفینه بی سرنشینه. حیف شد، داشت جالب میشد. هر کی بخواد میتونه با صدای خودش یه پیغامی ضبط کنه و با اون سفینه بفرسته. فکرشو بکنید، یه سفینه که یه عالمه صدا از آدمای روی زمین به زبونهای مختلفو میبره یه جای دور و ناشناخته. مامان $2000 داده تا ما هم بتونیم صدامونو ضبط کنیم و بفرستیم. ما؟ من و نگین. یه پیغام 2 صداه. دختر خوبیه، خیلی هم هوا تو داره. میخواستم قبلا باهاتون راجبش حرف بزنم، نشد. ببین من میخواستم راستی یه نفر اینجا هست که میخواد باهات حرف بزنه. چی؟ یه نفر میخواد باهات صحبت بکنه. گوشی دستت باشه. خانم دکتر میخواد بدونه که حال مریضش خوبه یا نه. باهاش صحبت کنین، خواهش میکنم. صداتون رو میشنم. الو بابا. الو. سلام آقا سامان. خانم دکتر شمایید؟ بله. حالتان خوب شد؟ ها بهترم، خوب رفتم. شما الان کجایید؟ یه مریض اورژانسی بود که آقای دکتر زحمت کشیدن ما رو رسوندن. آها. بچه هم همه سلام میرسونن. ما دیگه داشتیم میرفتیم سراغ سفره حفصین خودمون. حفصین؟ صحابیا. میخوایم به صحابی جبار نگاه کنیم. میگن اگه وقت سال تحویل به صحابی جبار نگاه کنی و آرزو کنی، آرزوت برآورده میشه. البته این دخترها میگن. حالا کجاست؟ چی؟ همین صحابی‌ها که میگی. آها. اگه به سمت غرب نگاه کنید 3 ستاره پرنور میبینید که توی خطن. اون کمربند جباره. اگر بیشتر دقت کنید 3 ستاره کم نور دیگه هم هستن که پایین‌تر از اونن. اون ستاره وسطی خود صحابی جباره. پیداش کردین؟ بله. البته این فقط صورت فلکیشه ها. بیشتر صحابی ها رو فقط با تلسکوپ میشه. جبار یه زایشگاهه، ولی صحابی اسکیمو هم خیلی دیدن داره. قشنگترین قبرستونیه که تو عمرم دیدم. قبرستون؟ آره، صحابی هم محل تولد هم محل مرگ ستاره هاست. همشون برمیگردن به همون جایی که ازش متولد شدن. ما نمیتونستم ستاره هم میمیرن. همشون میمیرن. خیلی از ستارهایی که ما الان داریم میبینیم شاید میلیون ها سال پیش مردن، ولی ما به خاطر مسافتی که باهاشون داریم هنوز داریم اونا رو میبینیم. یعنی انقدر دورن؟ خیلی دور، خیلی نزدیک. وقتی با دنیای خودمون مقایسه کنیم خیلی دورن، اما اگه با کهکشان‌های دیگه مقایسه کنیم تازه میفهمیم چقدر به ما نزدیکن و ما خبر نداریم. غذای محلیه. از زن آقا اسد یاد گرفتم. ممنونم. نمیخواستم به زحمت بیفتیم. خواهش میکنم استاد. آب یادم رفت. الان میارم.
امشب پیش زن بهچت باشی؟ نه دیگه نمارم، امشب اینجا هستم. بچه چطور های دکتر؟ گوشتش لذیذه. جلو پا عروس کشتن. قسمت شما شد. ما این بغل مخوابم. هر کار چیزی داشتن در خدمت هست. خوابم هم سبک. بله آقای دکتر شما کجایین؟ کی میرسید؟ سامان سامان هر کاری میکنیم به هوش نمیاد. سامان چی شده؟ من نمیدونم. خسته بود رفت استراحت کنه ولی الان هر چی صداش میکنیم بیدار نمیشه. ببین اول سعی کن به خودت مسلط باشی باشه؟ باشه خب باشه. حالا بگو ببینم چی شده. چی به هوش اومده؟ الو اونجا چه خبره؟ آقای دکتر بله بله به هوش اومده. صدامونو میشنوه ولی نمیتونه حرکت کنه. ما نمیدونیم چی کار باید بکنیم. این چیز زیاد مهمی نیست. چشماشو نمیتونه باز کنه. اونم درست میشه عزیزم. من چی کار باید بکنم؟ ببین میتونی به من کمک کنی؟ بله چی کار باید بکنم؟ برو جلو و با انگشتات چشماشو باز کن. چی کار کنم؟ با انگشتات پلکاشو باز کن. پلکاش. باشه. الو بهت که گفتم تا نیم ساعت دیگه هم میتونه پلکاشو حرکت بده. لازم نیست برسونیمش شهر؟ نه من خودمو تا فردا میرسونم. اگرم لازم شد با هم برمیگردیم. یه دقیقه صبر کنیم مثل که میخواد با شما صحبت کنیم. سلام پروفسور. همه رو ترسوندی ها. خب چطوری؟ شما بگید. خب این یه جور حمله عصبیه. برای یه مدت خیلی خیلی کوتاه قدرت عصبی لازم رو برای اینکه پلکات و حرکت بدی از دست میدی، ولی خیلی زود برطرف میشه. همین؟ بسپارش به من. باش. آهای خوب نیست جلوی دوستات باباتو دست کم بگیری. نگرانم نباش. نگران خودم نیستم. پاپا جانم lovar du mig någonting? چه قولی؟ Säg ingenting om min sjukdom till mamma. Eller Negin. حرفای بچگانه چیه که داری میزنی؟ این یه حالت عصبی ساده است، خیلی زود برطرف میشه. برای جوونی تو سن سال تو هم کاملا طبیعیه. ببین این تلسکوپی که برات خریدم خیلی مجهزه. فروشنده‌اش میگفت میشه تا ته آسمونم دید. بهترین تلسکوپ های دنیا فقط 4% از آسمون رو نشون میده. من نمیدونستم. از سر فرصت یک کلاس ستاره شناسی برام بذار. بهتر استراحت بکنی. تا نیم ساعت دیگه زنگ میزنم ببینم حالت بهتر شده یا نه. بس فعلا. خداحافظ. هیدو. نمیتونم باهاش حرف بزنم. این دیگه خیلی بی‌انصافیه.
شما باید امیدوار باشین. خدا بزرگه. خدا؟ آره خدا خیلی بزرگه. خودمون ساختیمش که هر وقت توی درد سر افتادیم یکی از راه برسه و که خدا بزرگه. اما اشکالش اینه که زیادی بزرگه. شما حالتان خوب نیست. چطوری یه سرم بهم وصل بکنی یا اینکه بشینی برام شعر بخونی یا یه تر از صورتم بکشی و بچسبونی به دیوار ها؟ چه آدمای خوبی خدا هم که هست. پس دیگه مشکلی نیست. غذاتون داره سرد میشه استاد. آخه تو از زندگی چی میدونی؟ من با همین دستای خودم خیلی یار از مرگ حتمی نجات دادم، ولی هیچ وقت ندیدم سر و کله خودم اون طرف رو پیداش باشه. اونایی هم که زیر دستام مردن آدمایی مثل تو انداختن گردن خودم. خدا خواسته، خدا ارحم الراحمین. خدا چرا به من کمک نمیکنه؟ حالا که این بچه به کمک احتیاج داره، چرا از این دستا کاری بر نمیاد؟ ببخشید استاد، ما فکر میکنم این آقا سامان نیست که به کمک احتیاج داره. این بابا که گذاشت رفت بدون خداحافظی. رفت؟ مال بگو بره که نون تازه گرفته. عجب آدمایی پیدا میشن ها.
آقای دکتر تشریف ندارین؟ من منشیتون هستم. زنگ زدم سال نو رو تبریک بگم. تعطیلات خوبی داشته باشین. خدا نگهدار. الو الو، صدای منو میشنوی؟ En skål för livet som rullar här. Vi är väl lika så bra som andra. 10 andra är inte som de är. Skål. 10 andra köper sig etiketter och sätter på.
الو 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 بابا سلام. سلام پسرم. بابا صدات نمیاد. من صداتو میشنوم. الو الو آنتن میده. ببین سامان، من اینجا گیر افتادم. الو نه قطع نکن. الو الو سامان. الو بابا
بازم صداتون نمیاد. شما کجایید؟ من نگرانتونم. اگه میتونید برید یه جای بلند باشید که آنتن بده. سامان من تصویری از یک جنین آسمان ستاره‌ای متولد میشن.
بابا سلام. بابا حالت خوبه؟ خدا رو شکر حالت خوبه. حالش خوبه. خوبه الحمدلله. دستتو بده من.